آخر این ویدیو میگم چرا دارم این خاطره رو تعریف میکنم. من زمان که میخواستم ببرم کار عملیمو دانشگاه تحویل بدم، آخرین امتحان دانشگاه بود. شب قبلش مام بزرگم خونم بود، بهم گفتش که فردا میبریم بیرون. گفتم ماما نی فردا کار دارم، ظهر نمیتونم، ولی قول میدم غروب بیام دنبالت با هم بریم بیرون. گفت باشه. فرداش که داشتم از دانشگاه برمیگشتم قشنگ یادم انقدر ذوق داشتم کل راهو بدو می‌خواستم بیام بهش بگم که دیدی سر قولم موندم اومدم. زمانی که خونه رسیدم دیدم با آمبولانس بردنش و همه چی تموم شده. چرا دارم اینو واسهتون تعریف میکنم؟ واسه که بهتون بگم همه چی کار نیست. لابلای همین 1 ساعت 2 ساعت تا که میگی حالا 1 ساعت دیگه بهش زنگ میزنم، حالا 2 ساعت دیگه جواب مامانم میدم، لابلای همین 1 ساعت 2 ساعت تا وقتمون تموم میشه. آدما وای نمیستن تا ما کارامون تموم شه حالا بعدش بهشون بگیم چقدر دوستشون داریم. یهو به خودت میای میبینی دیگه نیست، میبینی دیگه نداریش. ازت خواهش میکنم بعد از دیدن این ویدیو برو به اون عزیزی که تا الان همش دیدنش رو زنگ زدن بهش و عقب انداختی، برو ببینش، برو سراغش. قول میدم بهت پشیمون نشی.